پدر من در دوره راهنمایی از سن راهنمایی تا آخر عمر هرگز اسم کوچک منو به کار نبرد. همیشه میگفت آقای انوشه. تا میخواستم یه فضولی کنم میگفت آقای انوشه کجا تشریف میبری؟ من دیگه آروم میشدم. سرعت فضولی منو میگرفت. خیلی روانکاوانه. ایشون در دوره راهنمایی به من گفت پسرم، حضرت موسی به قومش 10 فرمان داد برای زندگی کردن، من هم به تو 10 فرمان میدم. این 10 فرمان رو من سالها باش زندگی کردم و روی سنگ قبرش نوشتم. همین 10 فرمان رو به من گفت: 1. منتظر باش، متوقف نباش. 2. تأمل کن، معطل نکن. 3. جسور باش، گستاخ نباش. 4. سرسخت باش، لجباز نباش. 5. صبور باش، بیخیال نباش. 6. ساده باش، ساده لوح نباش. 7. شتاب کن، شتاب زده عمل نکن. 8. بگو آره، نگو حتما. 9. بگو نه، نگو هرگز. 10. بگو برات میمونم، نگو برات میمیرم.